این برادر ما سید ذوالفقار لایو گذاشته، ایشون ادعا دارن که شما منکر غیب اهل بیت اطهار علیهم السلام هستید. علم چی؟ علم در غیب؟ رابطه با همین موضوع اگر شما توضیح بدید خیلی خوبه. باشه چشم. دوستان عزیز، علم غیب ائمه طاهرین علیهم السلام، آیا ائمه علیهم السلام علم غیب دارن یا ندارن؟ ببین ائمه علیهم السلام هر چی که بشر به آن احتیاج داره اون را میدانن. احوال آسمان ها را میدانن، احوال زمین را میدانن، آنچه که در گذشته اتفاق افتاده میدانن، آنچه که در آینده اتفاق خواهد افتاد آن را میدانن. خب اما بعضی چیزاست که شاید خداوند متعال به اونها نگفته باشه که اون را من قبلا صحبت کردم. اون چیزایی هست که اونها مخصوص پروردگار عالم. این علوم را که مثلا ملائکه با میاد خبر میدهند، شب قدر میاد به ائمه طاهرین علیهم السلام خبر میده، این را علم غیب با آن نمیگویند. این علم غیب نیست. خب و هیچ حدیثی وجود نداره، هیچ آیه قرآنی ندارد که اونها گفته باشند ما علم غیب داریم. عالم الغیب فلا یظهر علی غیبه احدا الا من ارتضى من رسول. حتی در اینجا هم نیامده که پیغمبر صلی الله علیه و سلم علمش علم غیبه، گفته او را بر غیبش خداوند متعال مشرف گردانیده. اما این که این علم که الان بر غیب مشرف شده، بر امور پیش، این علم او را اسمش علم غیبه. در این علم نه، این اسمش علم غیب نیست. اصلا مرحوم علامه مجلسی رحمه الله در بحار الانوار یک باب داره به نام لا یعلمون الغیب. ائمه علیهم السلام علم غیب ندارن. من اینو براتون نشان بدم. و آیات قرآن کریم، یعنی ببین اینجا فقط حرف در اصطلاح، در کلامه، و الا این عوام نزد عوام ناس اگه بگه علم غیبه، بله علم غیبه، علم غیبه دارن. خب اما نه به این علم، خود ائمه علیهم السلام به این علم غیب نمیگفتن و قرآن کریم به این علم غیب نمیگوید. من این رو براشون پیدا کنم. بابا اینجاست. خب این کتاب شریف بحار الانوار علامه بزرگوار مجلسی رحمه الله جلد 26. ببینید اینجا عزیزان من، انهم لا یعلمون الغیب، در کتاب الامامه یک بابی در علامه مجلسی رحمت الله علیه، انهم لا یعلمون الغیب، ائمه علیهم السلام لا یعلمون الغیب، علم غیب ندارند، علم غیب ندارند. خب چون خود ائمه علیهم السلام روایات خیلی زیاده که میگه ما علم غیب نداریم و هیچ روایتی وجود نداره که اونا گفته باشه ما علم غیب داریم. گفتن ما از آسمان و زمین خبر داریم، ما از ضمائر شما خبر میدهیم، بله، و انبئکم بما تدخرون فی بیوتکم و ما تاکلون، اما این علم غیب نیست. و خدمت شما به عرض برسانم، بله مثلا در این آیه قرآن کریم سوره انعام، قل لا اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، قل لا اقول لكم عندي خزائن الله ولا اعلم الغیب. بله من نمیگم خزانه های زمین نزد من است و من غیب ولا اعلم الغیب، من غیبم نمیدانم. این اتبع الا ما یوحى الی، من فقط اون چی به من وحی میرسد اون رو خبر دارم. خب این علمی که ائمه علیهم السلام دارن این رو علم غیب نمیگوین. معنای این کلام چیه دوستان عزیز؟ چون علم غیب آن علمیه که آدم از هیچ جا کسب نکرده باشه، هیچ جا کسب نکرده، اون علم غیبه. و ائمه علیهم السلام اینطوری نیست پیش خودم اینجوری علم داشته باشم. خب از جانب خدا رسید، از جانب رسول صلی الله علیه و آله و سلم رسیده. خب خدمت شما عرض کنم که من بعضی روایات رو برای شما نشان بدم. این کتاب شریف کافی مرحوم کلینی جزء اول صفحه 257 کتاب الحجه، امام جعفر صادق علیه السلام میفرماد یا عجبا لاقوام یزعمون اننا نعلم الغیب ما یعلم الغیب الا الله عز وجل. بله چه شده کسانی را که میگویند که ما علم غیب فقط الله دارد؟ چه شده که میگن ما علم غیب داریم؟ حدیث بعدیش عمار صاباتی، سألت ابا عبدالله علیه السلام عن الامام یعلم الغیب، آیا امام علیه السلام علم غیب دارد؟
فرمود لا ولكن اذا اراد ان يعلم الشيء علمه الله ذلك، اما اگر یک چیز را بخواهد خدا اون علم را بهش میده، اما علم غیب ندارد. علم غیب ندارد. الله یک روایت دیگر هم من برای شما نشان بدم از کتاب شریف رجال کشی. این رجال کشی هست نوشته مرحوم توسی رحمت الله علیه. در اینجا ما روی فی محمد ابن ابی زینب ابو الخطاب. خیلی خوب، در اینجا صفحه 250 این حدیث را ببینید. جعلت فداک انهم یزعمون انک تعلم الغیب. جانم به فدای شما، مردم میگویند که شما علم غیب دارید. قال سبحان الله سبحان الله. گفتن پناه به خدا، پناه به خدا. ضع یدک علی رأسی. دستت را بگذار روی سرم. فوالله ما بقیت فی جسدی شعرة ولا فی رأسی الا قامت. به خدا قسم در موی من و در سر من هیچ موی نماند، در بدن من و در سر من هیچ موی نماند مگر اینکه استاد، سیخ استاد، مثل سیخ استاد. این حرف که میگه من علم غیب دارم، نه من علم غیب ندارم. ثم قال لا والله ما هي الا وراثه عن رسول الله صلی الله علیه و سلم. فرمودن که علم ما همه از جانب پیغمبره. و این چی معنا؟ امون علم ما کان و ما یکون را دارد. علم خیلی از علوم از آسمان خبر میداد، درسته، اما علم غیب ندارد. چرا؟ چون این یک منبع داره. منبع داره از جانب کی؟ از جانب رسول صلی الله علیه و آله و سلم، از جانب خدا هست. علم غیب اونه که اینطوری از پیش خودش نشسته. یک کس از پیش خودش بگه شما در خانه چی خوردی؟ نه خدا بهش گفته، نه پیغمبر گفته، نه رسول الله صلی الله علیه و سلم گفته. خب این دیگه این علم غیب. هم مانند این مثالش میدم به شما. مثلا من به شما گفتم در خانه من در فلان یک تاق کتاب، در اون تاق کتاب فلان کتاب، در داخل اون تاق کتاب در فلان صفحهش این نوت را من اونجا نوشتم گذاشتم. شما برو در بین دوستانت بگو من علم غیب دارم. خب در خانه اللایری یک تاق کتابه، در اون تاق کتاب اونجا فلان کتابه، در اون فلان کتاب باز کنید در فلان صفحه فلان چیز نوشته. خب آیا این علم غیبه؟ این غیب نیست، چون من خودم بهش گفتم این علم غیب نیست، درسته؟ آره امین شخص اگه این حرف رو بدون این که کسی به او چیزی بگوید همینطوری گفت، خب بله از پیش خودش گفت، اون علم غیبه. اون علم غیبه. علم غیب که ذاتی باشد اون مخصوص پروردگار عالم. ائمه علیهم السلام علمشان از جانب پروردگار عالم، لذا به این علم غیب نمیگویند. نهج البلاغه امیر المؤمنین علیه السلام، بله در اینجا ملاحظه بفرمایید. امیر المؤمنین علیه السلام از آینده خبر گفت که من اقوامی را میبینم که در آینده مغول ها حمله میکنن و چهرهایشان اینجوریه، بسیار جنگجو، بسیار شجاع، آدم کش. اینا میآیند خاورمیانه را فتح میکنن. خب خبر از آینده داد. یک کسی گفت یا لقد اعطیت یا امیر المؤمنین علم الغیب. گفتن شما علم غیب دارید. امیر المؤمنین علیه السلام خندیدن و گفتن یا اخا کلب، ای برادر قبیله کلب، لیس هو بعلم غیب و هو انما تعلم من ذی علم. این علم غیب نیست، این من این را از رسول الله صلی الله علیه و سلم آموختم. این علمی است که من از پیغمبر، در حالی که خودش از آینده خبر میده که چند صد سال بعد، 500 600 سال بعد دیگر یک قبیله میآیند از مغولستان این چین حمله میکنه، عراق را فتح میکنه، ایران را فتح میکنه، خاورمیانه را فتح میکنه. بعد میگه شما علم غیب، میگه این علم غیب نیست. خب علم غیب و انما علم الغیب علم الساعه و ما عدده الله. علم غیب این مخصوص پروردگار عالم. لذا ائمه علیهم السلام از ضمائر مردم خبر میداد که شما در دلت چی نیت کردی، خبر میداد. شما مثلا در فلان سال چی کار کرد، خبر میداد. اعمال شما مثلا در چین نشستی، امام علیه السلام در مدینه نشسته، عمل شما رو میبینه که شما چی کار. اما اینا علم غیب نیست، چون خداوند متعال به او این علم را داده، وسایلش را داده که او میفهمد این چیزا را. خب این علم غیب به اون نمیگوین. اهل بیت علیهم السلام قرآن کریم به این علم غیب نمیگوید. حالا متوجه شدی؟ آره دوستان عزیز، شما میخواید صحبت کنی؟ یحیی بفرما از خب بله از ایشون میگه شما جاهل هستید نمیفهمید. بله استاد اللایری گفتن که اطهار علیهم السلام علم غیب ندارن. دوستان گفتن منظور استاد این بوده که اهل بیت اطهار علیهم السلام بالاستقلال علم غیب نداره. نه اصلا علم اونا ببین، ما اصطلاحات ما تابع اهل بیت علیهم السلام.
وقتی که اهل بیت علیهم السلام گفتن که ما علم غیب نداریم، علم غیب هر کس بگوید ما غضبناک میشد اهل بیت علیهم السلام. میگفت سبحان الله، میگفت بدن من در بدن مو راست شده، چرا میگید ما علم غیب داریم؟ در حالی که خود همون امام از آسمان خبر میده، از زمین خبر میده، از آینده خبر میده، میگه بعدش هم میگه این علم غیب نیست. خب معنای کلامش چیه؟ ما خودش هم توضیح داده علم غیب اونه که بله که آدم از کسی یاد نگیره، اون علم ما از خدا و رسول صلی الله علیه و سلم یاد گرفتیم. لذا ما اصطلاحات ما، واژگان ما تابع اهل بیت علیهم السلام. اهل بیت علیهم السلام به این علم خودشان که علم بی نهایته گفتن این علم غیب نیست. خب ما قبول داریم، ما شیعه هستیم، ما کس پیش خود چیز درست نمیکنیم در دین خدا.